چه کار برگشت نخورد یا باید میبینی یا دارست زندگی کنی آره اینکه نشون زندگی یا باید بود کشته میشه دارم یعنی وقتی میریم بانک 1000 تا قانون رو تبصره میذاریم مجبوریم بریم دزدی. چجوری دستگیر شد؟ چجوری دستگیر شد؟ تو بانک با درگیر شدم با کی درگیر شد؟ با کارمندای بانک؟ به کسی هم تیراندازی کردی؟ نه این دو تا زمینی کردم که نخوردیش. دو تا تیر زدی زمین؟ تیران مشقی بوده درسته؟ آره اینا مشقی دستازه؟ کی ساخته؟ سابقه هم داری؟ اولین سابقته؟ اصلا این تا کار خلاف نکردی؟ هیچ را؟ خب و چجوری دستگیرت کردن؟ چی خبر داده بود به پلیس؟ درگیر شدم با فرمانده بانک درگیر معمولا دقیقا از اون موقع که رفتی داخل که شروع کردی مثلا خواستی سرقت کنی وقتی پلیس بیاد چقدر طول کشیدی؟ 10 دقیقه طول کشید؟ نمیدونستی دستگیر میشی؟ یا فکر می‌کردی دستگیر نمیشی؟ کار بودم دیگه یا باید کشته شدن بچه‌هات کار نمی‌کنن؟ پولا رو بانک سرقت کردی بعد دستگیر شدی؟ یعنی پول نه پس هم بیام بیرون کردن که میدونم بهترین ازای میذارم باید پول بدم بهش یا باید میبینی یا درست زندگی کنی آنی این که نشون زندگی نمیدونم چک داری این دست مردم یا نه این زنگ بزنن پول بخواهیم پول بخواهیم مجبوریم بریم دوزیم چون سابقه ندارم من گفتم تو بانک پول هست نمیشه بانک یا میکشنمون یا این که پول برمیداریم بدهکاری مون هم ایدیم بانک نگهبان نداشت؟ نداشت؟ رفتی تو بانک عکس العمل مردم کارمندا چی بود؟ چی دیگه بنده خدا دیگه هیچ ترسیده بودن؟ دیگه اصلایی دست من بود صورت خودتو با این کلاه و با این عینک دودی پوشونده بودی؟ یا میکشنش اینکه رد میشه خلاص شده خب کی پس بدهی رو بده الان میگی بچه‌هات هم که ندارن تو هم که آخر خطی قراره بری زندان دیگه چاره ای نیستی مسلح فرد حاضر که از اصطلاح فرصت خلوتی ابتدای صبح استفاده کرده بود وارد بانک میشه بعداً و پس از زدن قفل به درب بانک در رویت همکاران محترم هست وارد بانک میشه و اقدام به شلیک یک تیر هوایی میکنه در محیط بانک و با تهدید رئیس بانک و نزدیک شدن به گاف صندوق موجود در بانک شخصاً اقدام به برداشت مبادیری رابل چک که بعدا مشخص شد 70 میلیون تومانه در داخل کیف همراه خود می‌کند و نهایتاً در زمانی که قصد خروج از بانک داشته و مبادرت به باز کردن قفل مورد نظر می‌کند با مشکلاتی در رابطه با قفل مذکور مواجه میشه که ادامه باز کردن قفل میسر نمیشه نهایتاً در اصطلاح خود بانک محبوس میشه که با حضور و اعلام به موقعی که به سدده انجام شده مأمورین ظرف مدت 3 دقیقه ابتدا مأمورین سدده در محل حاضر بلافاصله ریاست محترم کلانتری نیز در محل حاضر میشن تمهیدات انتظامی و عملیاتی معمول نهایتاً متهم در داخل بانک دستگیر شدند.